In the name of God, the compassionate and the merciful. Hello everyone, hope you are doing great. سلام بچه‌ها، امیدوارم حالتون عالی باشه. رسیدیم به یکی دیگر از درس‌های کتاب Oxford Word Skills سطح Elementary. Are you ready? Let's get started. Lesson 13. درس 13. Personal information. اطلاعات شخصی. اینم دوستان شوا داره. میگیم information استرس هم روی مایه. information. اوکی؟ قسمت A در مورد facts، حقایق. اینجا در مورد مکالمه با دو نفر هستش، همونطور که میبینین ریسپشنیست و این شخص به نام ساندرو. ساندرو is studying English in Cambridge بچه ها، کمبریج ما تو فارسی میگیم Cambridge. The receptionist needs some information. میگه ساندرو داره تو کمبریج درس میخونه و ریسپشنیست پذیرش نیاز داره به مقدار اطلاعات در موردش. ریسپشنیست میپرسه what's your family name، or میتونه بپرسه what's your surname. در مورد نام خانوادگی یا میتونه بگیم surname یا family name. بعد میگه برتالی، اگه اشتباه نکنم برتالی. بعد ریسپشنیست میپرسه and your first name، اسم کوچیکت چیه؟ میگه ساندرو. بعد میگه اوکی ساندرو what's your address and postcode. آدرس و کد پستی رو میخواد دیگه ازش. بریم دوستان یه چیز مهم، این کلمه رو با هم چک کنیم. این information رو ببینید دوستان. information استرس روی م و بگم که uncountable هست، غیر قابل شمارشه. اینم دوستان از noun ما تلفظشو ادرس میگیم، ما چون امریکن داریم یاد میگیریم اوکی ادرس میگیم، اما بریتیشا ادرس میگن. استرسش هم روی دیه، اما برای امریکن استرس روی سیلاب اوله ادرس. خب این به عنوان نام بود دوستان، خب یعنی آدرس، اما به عنوان ورب توی امریکن ادرس میگن مثل بریتیشا، درسته؟ و استرس میفته رو دی. ادرس یعنی مورد مخاطب قرار دادن. نمیشه تو speak or write to someone، یعنی حرف بزنی یا بنویسی برای کسی. بعد این از این. پس یک کلمه در زبان انگلیسی میتونه استرسش در دو جا باشه، به عنوان فعل یا اسم. اوکی؟ خب میگه که آدرس کجاست؟ میگه 45 Alfred Road CB2 40X. So, Sandro, where are you from? Or میتونه بپرسه where do you come from؟ میگه اهل کجایی، یا میتونه بپرسه از کجا اومدی. where do you come from؟ میگه ایتالی، ایتالیا. خب میگه whereabouts in Italy؟ میگه یعنی حدود تقریبی مکان تو میپرسه دیگه. میگه که حدود تقریبی کجای ایتالیا هستی حدوداً. یا میتونه بپرسه where in Italy exactly، دقیقاً کجای ایتالیایی. میگه پیسا. میگه what do you do in Pisa؟ یا میتونه بپرسه what's your job؟ پس اگه بخوایم بدونیم شغل یه نفر رو بپرسیم که کارت چیه، شغلت چیه، میتونیم بپرسیم what do you do، یا میتونیم بپرسیم what's your job. اوکی؟ میگه I'm a doctor، من یه پزشکم، دکترم. بعد میگه که and are you married or single؟ آیا شما متأهلی یا مجردی؟ میگه I'm married، متأهلم. My wife is German، همسرم آلمانیه. And how old are you؟ چند سالته؟ I'm 34، من 34 سالمه. بعد اسپاتلایت که مهمه دوستان، همطور که گفتم information یک اسم uncountable هست، غیر قابل شمارشه. یعنی چی؟ یعنی اس نمیگیره و ای و ان هم که نمیگیم. ان برای چون آی هستش ان دیگه، نه ان نمیتونیم بگیم، اینجا اومده. میگه information یعنی چی بچه‌ها؟ میگه means facts about people or things. میگه حقایق در مورد اشخاص یا چیزا، مثلا نام، آدرس، name، address etc. Information is uncountable. Don't say an information. Don't say an information or informations. اس نمیگیره، انم که نمیگیم، فقط خودش information. بعد personal information is information about one person. پس اطلاع شخصی یعنی اطلاعات در مورد یک شخص. خب دوستان این از قسمت A. اگر خوشتون اومده لطفاً حتما دکمه لایک بزنید، سابسکرایب اگر نکردین تا الان لطفاً سابسکرایب کنید و
لطفاً کامنتی اگه دارین حتما برای من کامنت بذارین، ممنون میشم. خب بریم قسمت بعدی. دوستان بی ادامه همونه. Talking about your English course. صحبت در مورد کورس انگلیسی شما. Sandro has been in Cambridge now for 2 months. میگه حالا ساندرو 2 ماهه که تو کمبریجه and is talking to the receptionist again و داره دوباره با receptionist صحبت میکنه. در مورد چی؟ So receptionist پذیرش میپرسه so Sandro what's your English level now؟ سطح زبانت چطوره الان؟ level یعنی چی؟ یعنی سطح زبان. مثلا elementary، intermediate، advanced، مثلا متوسط، پیشرفته است، یا elementary همین elementary که داریم میخونیم مبتدی. how high something یعنی level یعنی که چطور یه چیزی سطحش بالا هست، مثلا از نظر بالا بودن سطح یا پایین یا بالا. ساندرو میگه I'm intermediate، من intermediate هستم، متوسطم. receptionist میپرسه yes you communicate very well. communicate very well یعنی خیلی خوب داری ارتباط برقرار میکنی. communicate اینجا verb هست دوستان، with somebody. communicate with somebody. be able to say what you mean یعنی بتونی بگی اون چیزی که قصد داری، مثلا توانایی داشته باشی که چیزی که میخوای بگی رو بگی. or have a conversation with other people یا بتونی یا داشته باشی یه مکالمه با دیگران. پس میشه ارتباط برقرار کردن، میشه communicate. که دوستان اینو یه بررسی بکنیم. خب همونطور که میبینید communicate as a verb، اوکی، استرس روی مایه، اما communication as a noun استرس روی که هستش. میبینین communication که میشه همون ارتباط به فارسی. بعد میگه که yes نه جایی که گفتیم thank you but I still need to improve. میگه که متشکرم اما من هنوز نیاز دارم که خودم رو تقویت بکنم، improve کنم. improve یعنی become better یعنی خیلی بهتر شدن. improvement as a noun هستش دوستان. improvement استرس روی پی هستش. improvement میشه توسعه، پیشرفت. میگه که ازش میپرسه why is that؟ برای چی؟ یعنی برای چی میخوای اینو، مثلا میخوای برای چی پیشرفت کنی؟ منظورش اینه. میگه because I want to work abroad and help people in other countries. For that my English has to be perfect. خب دوستان 2 تا کلمه خیلی مهم اینجا داریم. میگه که من به خاطر اینکه من میخوام کار کنم تو خارج، یعنی خارج and و کمک کنم به مردم سایر کشورها، به خاطر همین من باید عالی باشم، زبانم عالی باشه. پس abroad یعنی in another country و در کشور دیگر. help هم یعنی یه کاری انجام بدی، do something good for somebody، برای کسی یه کار خوب انجام بدی. so their life is easier که کارش، زندگیش آسون تر بشه. دوستان ببینید abroad استرس روی بی هست. abroad یعنی خارج. بعدی چی بود؟ perfect استرس روی پیه، adjective هست. perfect یعنی عالی. اوکی. میگه که complete and correct in every way یعنی every way یعنی کامل باشی و درست در هر روشی. of the best possible type or without fault یعنی بهترین نوع ممکن یا بدون اشتباه. خب دوستان perfect so good it can't be better یعنی اینقدر خوب که بهتر از این نمیشه. فارسی میگیم بهتر از این نمیشه. it can't be better. دوستان یه نکته رو خواستم اینجا اشاره کنم بهش. I want to work abroad نمیگیم I want to work in abroad. چرا؟ چون abroad خودش قید مکانه. اینو خواستم به شما بگم که هیچ وقت برای استفاده از abroad این قبلش نگین، حرف اضافه این. مثلا ما میگیم مثلا I live in تهران، I live in Turkey. خب برای مکان ها میاریم این، اما چون این abroad خودش قید مکانه دیگه این نمیاریم، چون خارج خودش قید مکانه. میتونیم بگیم مثلا I want to work in a foreign country. in a foreign country رو میتونیم بگیم. پس دوستان
in a foreign country رو میتونیم بگیم، پس نمیتونیم بگیم in abroad. اوکی، in abroad نمیگیم. این خواستم اشاره کنم. So how long are you planning to stay here؟ یعنی چقدر برنامه ریزی کردی که اینجا بمونی؟ نمیگیم، میگیم how much time، یا میتونیم بگیم how much time، نمیتونیم بگیم how long time. اوکی، how long یعنی چقدر، یا how much time. بعد میگه I don't know، نمیدونم. but you're enjoying، داره سوال میپرسه you're enjoying your course، ما میپرسیم لذت میبری از کورس؟ میگه yes it's great، بله اون عالیه. I've made a lot of progress، I've made a lot of progress، میگه اون عالیه، من خیلی پیشرفت کردم. پس plan اینجا رو خوندیم، plan to do something، decide what you are going to do and how you are going to do it، یعنی تصمیم بگیری چه چیزی رو قصد داری انجام بدی و چطوری اون رو انجام بدی. کورس هم که number of lessons، تعدادی از درس ها. great هم که یعنی very good and or nice، سینونیمش میشه fantastic. دوستان بسیار لغات زیبا و مهمیه. fantastic که مترادف great، یه مترادف دیگه هم داره wonderful. wonderful اینا رو با هم چک کنیم دوستان ببینید. fantastic استرس روی تیه دوستان. fantastic یعنی adjective extremely good، یعنی خیلی خوب به عنوان adjective. و دوباره سینونیم بعدی wonderful، همون extremely good یعنی خیلی خوب. wonderful full نمیگیم. اوکی، پس fantastic wonderful. بعد همین تمام. progress یعنی improvement، توسعه. امیدوارم لذت برده باشین دوستان عزیز. تا ویدیو بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. لایک و سابسکرایب کامنت فراموش نشه. خدا نگهدارتون.